ما برای همین بعضی از همین حرفا قرار فوش بخوریم فکر می‌کنم. از اون قسمتاییه که هم از داخل هم از بیرون، هم از چپ هم از راست، هم از بالا هم از پایین فوش میخوریم. القاعده رو کی درست کرد؟ 100% اینه. کی میگن اینجور موقع این چیزا که میزنن؟ خب از کجا شروع کنیم؟ علی جان بفهمید. ما میخواستیم که امروز در مورد ایدئولوژی‌ها یکم صحبت کنیم و اینکه چی میشه که به یک کشورهایی میگن حکومت‌های ایدئولوژیک ولی یک سری کشورهای دیگه همچین لیبلی رو نمیخورند. وقتی که شما مثلا به رسانه ها نگاه میکنی، به اخبار نگاه میکنی، این عبارت رو خیلی تکرار میکنن. حکومت های ایدئولوژیک، ideological regimes، یا در کنار مثلا تمامیت خواه از این کلمات استفاده میکنن. خب اولین سوالی که برای من پیش میاد اینه که خب اصلا حکومت تمامیت خواه چیه؟ یعنی حکومت هایی هستن که تمامیت رو نخوان، یعنی یک سری حکومت هستن که تمام قدرت رو در اون کشور نمیخوان، یه بخشیشو میخوان بدن بره. میگه من این تیکه قدرت رو من نمیخوام. من نمیفهمم یعنی چی. وقتی شما جستجو میکنید این کلمه رو در فضای وب، مثلا میبینید که حکومت‌های ایدئولوژیک انگار که بیشتر این که مثلا یک کلمه‌ای توی ادبیات سیاسی یا مثلا سرفصلی توی دانشگاه توی روابط بین‌الملل یا توی دانش سیاسی یا مثلا توی کتب سیاسی باشه، انگار بیشتر از این که همچین چیزی باشه یک سری کلمه است که نقل و نبات یک سری شخصه، عمدتاً مثلا اشخاصی مثل مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا یا مثلا برایان هوک، اون کسی که قبلا در دوره ترامپ قبلی مسئول میز ایران بود، اینجور افراد خیلی دست راستی، اینجور اصطلاحاً نئوکان ها از این کلمه خیلی استفاده میکنن و به تبعش خب رسانه های اون کشورهای غربی هم تکرار میکنن این کلمه رو. انگار یک کلمه رسانه‌ای بیشتر تا اینکه یک سرفصلی در علم سیاست. خب به چه کشورهایی من فکر کنم اجازه بدی اینجا از دید من نوعی، من مردم عادی، انگار که همیشه این تو سر من به منم رسیده دیگه. از اون بالا شروع میشه، به قول شما در سطح کلان مارکو روبیو حرف میزنه، بعد این میاد پایینتر رسانه‌های آمریکایی، بعد میاد پایینتر رسانه‌های فارسی زبان، همینجوری همه اینو پخش میکنن و میرسه در آخر به خورد من که ایدئولوژیک بودن چیز بدیه و حکومت ایران یک حکومت ایدئولوژیکه. وای وای اخ اخ پیف پیف چقدر بده. اما در آخر سوال اصلی که فکر میکنم حالا این برنامه‌مون بخواد اینجوری پیش بره، سوال اصلی این خواهد بود که اصلا حکومتی وجود داره که ایدئولوژیک نباشه؟ حکومتی وجود داره که هیچ ایدئولوژی نداشته باشه؟ یا مشکل از جای دیگه است؟ قبل از اینکه بریم یه پاز بدم چون متوجه شدم که از کادر خارج میشی. تا این کادر رو درست میکنن من فرشید ادیتور در خدمتتون هستم. خواهش میکنم ازتون اگر این برنامه رو مفید میدونید با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری به تولید هرچه بیشترش کمک بکنید. اگرم اولین قسمتیه که از این کانال دارید میبینید دکمه سابسکرایب رو بزنید، خیلی کمک میکنه، حمایت بزرگی است. ممنونم. این مجموعه برنامه‌های سنگر در یوتیوب آوات و همینطور پادکست های مختلفی مثل اپل پادکست، اسپاتیفای و غیره قابل دسترس هست. میتونید از اونجاها هم ببینید یا گوش بدید. در این سنگر به روی تمام میهن دوستان باز هست. حتما ارتباط بگیرین. اطلاعات تماس در توضیحات ویدیو هست. بریم ادامه این قسمت رو ببینیم. ایدئولوژی چیه در اصل؟ خب اون چیزی که توی رسانه عمدتاً به عنوان حکومت‌های ایدئولوژیک استفاده میشه، مثلا جمهوری اسلامی ایرانه، به کره شمالی گاهی شاید بگن، زمان شوروی به اتحاد جماهیر شوروی میگفتن. خب انگار که یک لیبلیه که فقط برای هر کسیه که مخالف سیاست‌های آمریکاست. انگار این لیبل از اونور میاد سمت اینور. خب حداقل بفهمید معنیش چیه؟ چی میشه که به این میگن ایدئولوژیک؟ منظورشون از این حکومت ایدئولوژیک چیه؟ این عبارتی که
در فضای آکادمیک سیاسی هیچ جایی نداره و صرفا یک لیبل رسانه‌ایه، منظور اون رسانه از این حکومت ایدئولوژیک چیه؟ اون میخواد به مخاطب اینو بگه که ببین حکومت تو یک ایده هایی داره که اون ایده ها رو بر منافع و زندگی تو ارجحیت قرار داده. اون داره تو رو له میکنه تا ایده های خودش رو ببره جلو. به خاطر این ایدئولوژیک بودن در فضای سیاسی حاکمیتی یه چیز بده، چون تو که ملت اون کشور هستی داری فدای اون ایدئولوژی میشی. خب این تعریفیه که اونها القا میکنن از این عبارت، اما خب این عبارت ذاتاً این معنی رو نمیده. حکومت ایدئولوژیک، حکومتی که ایدئولوژی دارد. خب این سوال برای ما پیش میاد که آیا حکومتی داریم که ایدئولوژی نداشته باشه؟ یعنی حکومتی هست که بدون هیچ ایده‌ای یه سری آدم، یه سری نهاد در رأس امور هستن و هیچ ایده‌ای نیست پشت این که اینا چرا باید اونجا باشن. خب من به عنوان شهروند در هر کشوری برای اینکه تبعیت بکنم از حاکمیت اون کشور، خب باید یه دلیلی داشته باشم دیگه. من چرا دارم تبعیت میکنم؟ آیا فقط میترسم؟ فقط چون که اون زورش زیاده و اگه من نافرمانی بکنم منو مجازات میکنه فقط به خاطر اینه؟ آره، گاهی به خاطر اینه، چون اتفاقا یکی از ایده های حکمرانی همیشه ترس و قدرته. یعنی اون کسی که در رأس قدرته باید قدرت داشته باشه و جامعه باید یک حداقل ترسی رو داشته باشه از اینکه من اگر نافرمانی بکنم برام پیامدهایی داره. این از ابتدای تاریخ بوده تا انتهای تاریخ هم هست، مگر اینکه حالا شما مثلا به یک حالت آنارشیستی اعتقاد داشته باشی که قدرتی قرار نیست وجود داشته باشه، جامعه انقدر آگاه شده که هر کسی فردی خودش کار درست رو انجام میده و این که خب یه چیز خیلی فانتزیه و اینم یه ایده است، ولی یه ایده خیلی رویاییه، دور به دور از واقعیت. آره، یه چیزیه که حالا ما تا حالا ندیدیم، خیلی هم احساس نمی‌کنم هیچ وقت نزدیکش بوده باشیم. ببین من همیشه قدرت لازمه. اینو درست متوجه شدم. اگه بخوایم تعریف ساده‌ای بگیم از ایدئولوژی یعنی واقعا یک ایده‌ای، یک علتی برای اینکه 4 نفر دور هم دیگه جمع بشن و یک ارگانی، یک سازمانی، یک نهادی رو شکل بدن. و این ایده میتونه هر چیزی باشه، میتونه در سطح کلان باشه، میتونه در سطح جامعه باشه، میتونه در سطح دوستان و اقوام و جمع‌های خیلی کوچکتر باشه. درسته. ایده‌ای که در کشورهای عمدتاً لیبرال و دموکرات به مردم تبلیغ میشه که آقا ما ایده‌مون اینه، ضمن اینکه یادشون میره که به مردم بگن ما ایدئولوژیک هستیم به خاطر همین ایده، چون اینو نمیگن. اما به هر حال اون ایده‌ای که تبلیغ میشه اینه که آقا جان ما از طریق دموکراسی یک نهادهایی رو تشکیل دادیم، اینها قوانینی رو مصوب کردن که این قوانین در حکمرانی برای ما خداست. ما تابع قوانین دموکرات هستیم، یعنی قوانینی که به شکل دموکراتیک مصوب شده و جامعه باید تبعیت کنه. میخواد رئیس جمهور باشه، وکیل باشه، وزیر باشه، تاجر باشه، بی خانمان باشه، این قوانین برای همه یکسانه. این یک ایده است. فارغ از اینکه چند درصد داره انجام میشه تو اون کشورها، حالا فضایی که الان وجود داره خودش نشون دهنده اینه که خیلی هم خوشگل اجرا نمیشه، ولی فارغ از اینکه این چند درصد داره درست اجرا میشه، این خودش یک ایدئولوژیه. شما نمیتونی این رو تفکیک بدی با حاکمیت‌های دیگه. شما نمیتونی در تعریف هیچ عبارتی رو ارائه کنی که یک تعریفی از حکومت ایدئولوژیک ارائه بدی که تو اون تعریف جمهوری اسلامی ایران جا بشه ولی ایالات متحده آمریکا جا نشه. شما هیچ وقت نمیتونی همچین تعریفی بدی. شما مثلا میای میگی جمهوری اسلامی ایران ایده ها و اندیشه های خودش رو در صدر اولویت قرار داده و باقی مسائل رو مثلا بهش توجه نمیکنه. باقی مسائل مثلا چیه؟ منافع ملی. خب این خودش ادعاش اینه که من به خاطر منافع ملی این ایده ها رو انتخاب کردم. اما اگر هم یه تعریفی ارائه دادی، گفتی که در این تعریف مثلا جمهوری اسلامی ایدئولوژیکه ولی آمریکا نیست. خب آمریکا چیه؟ اصلا اسم آمریکا چیه؟
ایالات متحده آمریکا. این اسم به ما چی میگه؟ این اسم به ما میگه که ما یه سری منطقه بودیم، یه سری ایالت بودیم، از هم جدا بودیم، با هم متحد شدیم، یک فدراسیون تشکیل دادیم، شد یک کشور. خب ببخشید من یه سوالی دارم، این کشور در ویتنام چیکار داشته که 11 سال جنگیده؟ ایدهشون چی بوده؟ ایده این که ما دور هم دیگه جمع بشیم و بعد حالا بریم هر کاری بخوایم بکنیم. اینا هم باید یه ایده‌ای داشته باشن دیگه. حالا بر اساس همون تعریفی گفتیم، شاید درست باشه شاید غلط باشه این تعریف ایده الان تو سر من یا اینجایی که اشاره کردیم بهش، ولی ایده این بود که 4 نفر نیاز به یه دلیلی دارن که دور هم دیگه جمع شن. این 50 تا ایالت یه دلیلی نیاز داشتن که دور هم دیگه جمع بشن و یه ایالات متحده آمریکا رو شکل بدن. ایدهشون چی بوده؟ احتمالاً اون ایدهشون باعث شده که تو ویتنام برن و جاهای مختلف دیگه دنیا. برای مثال ببینید جمهوری اسلامی ایران میاد صادقانه ایدئولوژیشو به شما میگه، تو اسمش هست اصلا جمهوری اسلامی ایران. یعنی چی؟ این خلاصه ترین تعریفی که از ایدئولوژی جمهوری اسلامی میشه ارائه داد. یعنی من جمهوری ام ولی نه 100% جمهوری. من انقدر جمهوری نیستم که هر کار دلت خواست بکنی. چجوری من جمهوری ام؟ یک سری نهاد از داخل حوزه علمیه تشکیل میشه که اینها به شکل دموکراتیک مردم میان رأی میدن، میشه مجلس خبرگان. اینا یه رهبری رو تشکیل میدن، رهبری و مجلس خبرگان با هم یک شورای نگهبان و قوه قضاییه اینا رو تشکیل میدن. اینها میشه یک بخش اسلامی این حاکمیت که اتفاقا اینم یه خورده دموکراتیکه، یعنی مردم بازی رأی دادن. این میاد نظارت میکنه به اون بخشی که مردم توی مجلس و دولت رأی میدن تا اینا کارهای اجرایی رو انجام بدن. اون بخش اسلامی میاد بر پروسه انتخاب و اجرای مسائل جمهوری نظارت میکنه. این میشه جمهوری اسلامی. آیا کاملا جمهوریه؟ نه. آیا همیشه اسلامیه؟ یعنی چی؟ یعنی یک نهاد دینی، یک فرد دینی هر چی گفت باید انجام بشه فارغ از اینکه مردم دوست نداشته باشن؟ نه. خب این داره یعنی میاد ایدئولوژیشو میگه. من آقا ایدئولوژیم اینه، حالا خوشت میاد خوشت نیاد. آمریکا تو اسمش ایدئولوژیش نیست. ایالات متحده آمریکا در مورد ایدئولوژی آمریکا چیزی نمیگه. چرا نمیگه؟ چون نمیتونه اسم خودشو بذاره مثلا ایالات صهیونیستی سرمایه‌داری آمریکا. نمیتونه اسم خودشو این بذاره. این اسم بدیه. ولی خب اینه. شما حتما دیدین اون سخنرانی بایدن رو که متعلق به دوران دوره، متعلق به زمان سناتوریشه، که میگه که اسرائیل اگر وجود نداشت ما باید یه اسرائیل میساختیم. باید اسرائیل درست میکردیم جاش. خب یه ایالات متحده ای در آمریکای شمالی که دور هم جمع شدن بخوان یک دموکراسی رو برقرار کنن، چه انگیزه‌ای داره که در غرب آسیا 15,000 کیلومتر اونورتر یک کشور درست کنه؟ آیا این یک ایدئولوژی نیست؟ خب حالا ما هرچی بیشتر بررسی کنیم این مسئله رو میبینیم که بیایم یکم تاریخی اصلا نگاه کنیم، ببینیم که در تاریخ آیا بوده حکومتی که هیچ ایده‌ای نداشته باشه، صرفاً باشه چون که هست دیگه. همونطور که یکم قبل اشاره کردم، یکی از مهمترین ایده های پشت هر حاکمیتی ترس و قدرته. جامعه باید یک حداقل ترسی رو از نافرمانی داشته باشه و حاکمیت باید یک حداقل قدرتی رو برای اعمال اراده و قوانین اجرایی خودش داشته باشه. اما این ایده برای حکمرانی بر یک کشور کافی نیست. چرا کافی نیست؟ چون به محض اینکه شما بوش در بیاد که اون قدرت سابق رو نداری، همه چی فرو میپاشه. چون هیچ ایده دیگه‌ای وجود نداره که از تو دفاع بکنه، هیچ دلیل دیگه‌ای برای جامعه وجود نداره که از تو تبعیت بکنن، چون تو دیگه قدرت نداری. تو تا زمانی حاکم بودی که قدرت داشتی. مثالش میشه به امپراتوری مغول اشاره کرد. امپراتوری مغول در مثلا 2-3 خان بعد از چنگیز خان بزرگترین کشور دنیا در اون مقطعه. نه تنها بزرگترین کشور دنیا در دوران خودشه، دومین امپراتوری وسیع دنیا در تمام تاریخه. یعنی بعد از امپراتوری امپریالیستی بریتانیا در دوران استعمار، این کشور امپراتوری مغول بزرگترین سرزمین تاریخ رو داشته، از کره تا بغداد.
اصلا ببین انقدر این بزرگه شما اصلا تصور نمی‌کنید یعنی چی. یعنی کل قاره آسیا به جز مثلا شمال روسیه و جنوب هند و حتی بخشایی از شرق اروپا. خب این امپراتوری به این بزرگی چی شد؟ هیچی. بعد از یعنی 70 سال بعد از اصلا شروع حمله مغول به ایران، 70 سال بعدش ایلخان مغول در ایران شیعه شد. این دیگه به چه زبونی بگه من ایده ندارم، من ایدئولوژی ندارم، من نمیدونم. نکته تا حالا به اینجوری بهش نگاه نکرده بودم که داستان مغول‌ها که یه جورایی حل شدن توی ایران به خاطر این بود که خودشون هیچ ایده سفت و محکمی نداشتن. حالا اگر بخوایم این تعریف ایده رو یه مقدار بیشتر بهش اضافه بکنیم، ایدئولوژی یا ایده‌ای که آدم‌ها رو به هم نزدیک نگه می‌داره مثل یه چسبی میمونه که افراد رو حول یک موضوع که همون ایده اون قضیه باشه نگه می‌داره، به هم دیگه نزدیک می‌کنه. و زمانی که ایده نباشه آدم‌ها ممکنه که از سر ترس یه مدت بمونن، چون اون حکومت یه دست زوری بالا سرشونه دیگه. در سطح خانواده اگه بهش نگاه بکنیم ممکنه که مثلا روابط بین افراد خانواده خیلی جالب نباشه، ولی از ترس پدر بیان بشینن دور هم دیگه شامی بخورن. اما همین که اون ترس پدر کم بشه یا پدر نباشه، هر کی تو تا خودشه، هر کی کار خودش میکنه، دیگه علاقه ای ندارن بیان با هم دیگه ارتباط بگیرن، چون اون به اصطلاح ایده نزدیک شدن به هم دیگه وجود نداره، چیزی اینا رو نگه نمیداره با هم دیگه. در سطح کلانش هم انگار که مغول‌ها با اینکه خیلی امپراتوری بزرگی بودن اما ایده‌ای نداشتن که به همه بگن ما به این علت می‌خوایم زیر چتر امپراتوری مغول باقی بمونیم. وجود نداشته. و همین که یه ذره زور کم شده، به اصطلاح قدرتشون کم شده، یواش یواش از هم دیگه جدا شدن. و این اتفاق فقط تو ایران براشون نیفتاده. خاندان یوآن در چین هم یه چیزی مثل ایلخانان مغوله که بعد از تیکه پاره شدن کل اون مغول‌ها اونها به چین حکومت می‌کردن. همین اتفاق برای اونها هم تو چین افتاده، یعنی اونها هم حل شدن در فرهنگ چینی و شدن بخشی از تاریخ ایدئولوژی که در اونجا بوده. بله. اصلا این نیاز از کجا میاد؟ اینکه آدم‌ها چرا دنبال این ایدئولوژی هستن؟ حالا در چند بخش اگه بتونیم در موردش صحبت بکنیم خیلی جالب میشه. یکی حالا در سطح کلان، در سطح جامعه، در سطح کشور، همه دنبال یک ایده‌ای هستن که دور هم دیگه جمع بشن. که فکر میکنم در سطح فردی هم همه دنبال این ایده هستن. خب ببینید، شما برای اینکه به این سوال جواب بدین که چرا حکومت‌ها به سمت یک ایده‌ای میرند و گاهی ارزش تبلیغاتی داره و تبلیغش هم میکنن، ولی خب گاهی هم ارزش تبلیغاتی نداره و یواشکی نگهش میدارن اون پشت. خب شما علت اینو باید در علت به وجود آمدن حکومت جستجو کنید. چی میشه که یه عده آدم اجازه میدن که یه عده آدم دیگه به اینا حکومت بکنن؟ این نیاز برای چیه؟ آدم‌ها دور هم جمع میشن، احساس میکنن که انسجام میخوان در برابر خیلی خطرهای خارجی، خطرهای طبیعی، میخوان با هم متحد بشن، میخوان با هم یه کارایی رو انجام بدن، یک سری ارزش‌هایی رو میخوان حفظ کنن که اینها دیگه خط قرمز باشه. آقا کسی دیگه مثلا وارد مرز ما نشه، این تیکه زمین دیگه مال ماست، از این تیکه زمین باید دیگه محافظت بشه به هر قیمتی. یکی باید بالا سر این زمینه باشه که اینو یکی نهد ببره. خب برای اینها مردم میان جمع میشن، یک حکومت رو تشکیل میدن. خب این حکومت برای اینکه بیاد بگه من میخوام بیام در رأس کار، باید بگه من چرا میام در رأس کار، من از چی میخوام دفاع کنم، علت وجودی من چیه. باید ایده هایی رو ارائه کنه. چرا؟ چون داره با افراد صحبت میکنه، با انسان طرفه. انسان ماهیتاً ایدئولوژیکه. انسان بدون داشتن ایده‌ای مشخص اصلا چیه؟ هیچی نیست. ببینید ما تو ذهنمون سوال به وجود میاد. ما به آسمان نگاه میکنیم، ما در طول تاریخ به آسمان نگاه کردیم و برامون سوال شده این نقاط شفاف و این نقاط درخشانی که توی آسمون شب میبینیم اینا چیه؟
خب یکی اومده گفته که اینا هیچ، یه آسمون یه سقف گنبدی شکلی هست، اینا رو اون چسبوندن، بعضیشون حرکت میکنه. یه عده دیگه گفتن نه این شکلی نیست، یه فضای خیلی بزرگتریه، اینا اجرام گنده‌ای هستن، اینا عمدتاً از زمین ما خیلی بزرگتره، اینا دور ما نمیگردن، ما خودمون بخشی از این هستیم. خب اینم یه نظریه دیگه. فقط یه سوالی هست این وسط، آیا برای یه حیوان این سوالا ایجاد میشه؟ قاعدتا نه. ما نمیشه. هستیم که میگیم ایده‌ای ندارم. یعنی به یه جایی میرسه تو زندگی، توی یه موضوعی میگیم ایده‌ای ندارم و این ایده‌ای ندارم خیلی عذابه. دنبال اینیم که بالاخره باید یه کاری کرد دیگه، باید یه چیزی پیدا بکنم براش. نشون دهنده اینه که من به ایده نیاز دارم. دقیقاً. خب حالا یه موقع هست، زمان میگذره، تاریخ میره جلو، بین اون دوتا گروهی که یه عده میگفتن آقای آسمون یه گنبده که روش نقطه‌هایی رو چسبوندن و یه عده دیگه که یه ساختار متفاوتی رو ارائه میکردن، یکیشون میاد ثابت میکنه حرفشو، یا آقا اون گنبد و منبد و اینا مزخرفه، این شکلی نیست، این آسمون خیلی بزرگه، ما هم یه جرم کوچیکی هستیم لای اینا داریم تکون میخوریم پایین. خب این میاد حرفشو ثابت میکنه. وقتی حرفشو ثابت کرد دیگه ایدئولوژی نیست، میشه واقعیت. ایدئولوژی تا زمانی ایدئولوژیه که میخواد دنبال یک حقیقتی بگرده، میخواد بگه آقا این وضعیتی که ما توش داریم اینه، ما میخوایم دنبال یک حقیقتی بگردیم، حقیقت رو کشف کنیم. این ایدئولوژی مسیر ماست، راه ماست برای اینکه به اون حقیقت برسیم. حالا که به یه چیزی رسیدیم و ثابت کردیم که این حقیقت ذهنی انتزاعی ما نیست، واقعیت جهانه، دیگه میشه واقعیت، میشه فکت، میشه علم، دیگه ایدئولوژی نیست. خب حالا در مسائل متافیزیک، در مسائل ماورای ماده، در مورد خدا، در مورد بهشت، جهنم، آیا کسی تونسته هیچ وقت ثابت کنه که اینا وجود داره؟ نه. آیا کسی تونسته ثابت کنه که وجود نداره؟ بازم نه. انسان ماهیتاً براش این سوال پیش میاد که آیا خدایی هست؟ آیا جهان همین چیزیه که من دارم لمس میکنم یا نه حقیقت نهفته‌ای هم پشت هست؟ این سوال برای انسان به وجود میاد. مادامی که این سوال برای انسان به وجود میاد، از اون لحظه‌ای که این سوال در ذهن ما شکل میگیره، ما ایدئولوژیک هستیم، چون در نهایت یه جوابی به این سوال میدیم. حتی اگر اون جواب این باشه که من نمیدونم، من آگنوستیک هستم و نمیدونم، ندانمگرام، من نمیدونم یا نیست، اینم یه ایدئولوژی. از این جهت تفاوتی نیست بین اون شخصی که میگه خدا هست و بین اون شخصی که میگه نمیدونم خدا هست یا نه و بین اون شخصی که میگه که خدا نیست. همه اینها دارن برای اون سوال بنیادین که آیا خدا وجود دارد یک جوابی میدن و اون ایدئولوژیشونه. در نتیجه یک شخصی که میاد میگه که خدا نیست نمیتواند به معنی که میگم خدا هست انگ اینو بزنه که تو ایدئولوژیک هستی اما من آدم عادیم. نه، تو هم آدم عادی نیستی، چون تو هم نتونستی ثابت کنی که خدا نیست. پس چون نتونستی ثابت کنی، تو هم از لحاظ ایدئولوژیک بودن مثل منی، تو هم یه ایده ای داری. ما همه مثل یه سری آدمیم که توی اتاقی نشستیم، این اتاق تاریکه، هیچ درزی نداره، از بیرون هیچ خبری، صدایی، نوری توش نمیاد. ما این تو نشستیم، برامون سوال پیش میاد الان در دنیای بیرون روزه یا شبه؟ یه عده میگن روزه و دلایل خودشونه، یه عده میگن شبه و دلایل خودشونو میارن. نه این میتونه حرفشو ثابت کنه، نه اون میتونه حرفشو ثابت کنه. چه فرقی هست بین این دوتا؟ فرق یک خدا باور و یک فرد خدا ناباور در این نیستش که اون یه آدم عادی طبیعیه که داره زندگیشو میکنه و من دنبال مسائل خرافی و عجیب غریب هستم. نه، فرق دو تا آدمه که اون میگه شبه، من میگم روزه. هر دوی باوری دارن و اون فعل یک باوری داشتن بدون اینکه ثابت بشه یعنی یک ایدئولوژی رو دنبال میکنن.
آدم چه باور بکنه خدا هست، چه باور داشته باشه خدا نیست، چه باور داشته باشه به اسلام، چه باور داشته باشه به بدون دین سر کردن به هر فرم و شکلی یا هر باور دیگه ای، انگار که یک ایدئولوژی داره و در آخر کسی بدون ایدئولوژی اصلا هست؟ نکته همینه. خیلی ها هستن که نمیخوان وارد این وادی بشن که بگن که من ایدئولوژی خاصی دارم. عمدتاً با اصطلاحات خیلی ملایم، میانه رو، طرز خودشون رو بیان میکنن. مثلا من کشورم برام مهمه، فقط من ملیگرا هستم، من منافع ملی، من خودم، خانوادم، همینا فقط برام مهمه. خب اگر واقعا همینها فقط برای شما مهم باشه و برات مهم نباشه که خب پراماده چی هست، خدا چی هست، نمیدونم ارزش‌های انسانی چی هست، عدالت و مثلا چه اینا معنیش چیه، چه چیزهایی ضد ارزشه، آیا مثلا ظلم ضد ارزشه، آیا مثلا تجاوز، قتل، کشتار اینا بده؟ اگه بده فقط تا زمانی که سر من بیاد بده، یا اینکه نه همه جای دنیا بده؟ وقتی هیچ در مورد اینا نداشته باشی، یه کسی میاد ایده رو در ذهن شما میکاره. اینجاش خیلی زشته. خیلی تلخه. قطعا من به عنوان یه فرد متأثر از خیلی چیز بودم. قطعا منم نمیتونم بگم که من مالک 100% تمام افکاری که توی ذهنم هستن، نه. اما تحت تاثیر بودن یه چیزه، الهام گرفتن یه چیزه و برده بودن یه چیز دیگه است. بدون فکر پذیرفتن یه چیز دیگه است. ذهن رو اختیار یک کس دیگه دادن، این یه چیز دیگه است. چرا؟ چون که ببینید، من باز اینو تاکید میکنم، یک جایی در ذهن انسان وجود، یه ظرفی وجود داره به اسم ایده ها، عقاید، باور. خب این ظرف چون من میام خدا رو توش میذارم وجود نداره، این ظرف خودشون تو هست. چون این ظرف هست انسان نیاز به ایده داره. همونطوری که میل به گرسنگی دارم، میل به غذا دارم، یعنی گرسنه میشم و این میل در من داره، اون ظرف همون تو هست. میل به چون ایده هست. میل به دانستن، میل به کشف حقیقت در انسان وجود داره، در حیوان وجود نداره. برای همین حیوان هیچ وقت ایدئولوژیک نمیشه، ولی ما میشیم. ما واسطه اینکه سوال میپرسیم ایدئولوژیک میشیم، نه به واسطه جوابی که بهش میدیم. اون جواب تفاوت بین ما هست، ولی شروع قضیه از اون سوال است. یا شاید به واسطه اون نیاز به ایده است که سوال میپرسیم. یعنی این ظرف خالیه هست، من هی سوال میپرسم که این چی میخوام، چی بذارم اینجا، چجوری پرش بکنم، میریم دنبالش. من فکر می‌کنم خیلی از افرادی که میترسن و سعی میکنن یه جوری این وسط رفتار بکنن، ایده‌های قشنگ و وردارن، اینا همون رسانه‌های غربی از ایدئولوژی ترسوندنشون، فرار میکنه از این اسم. ایدئولوژی رو میذاره کنار داعش، میذاره کنار مذهبی های تندرو، میذاره کنار چه میدونم تروریسم یا هر چیز دیگه ای. پس میگه نه این ایدئولوژی چیز بدیه، من نباید داشته باشم. اما نباید داشته باشم به قول شما این ظرف توی سرش رو خالی نگه میداره و بعد رسانه میاد پرش میکنه بدون اینکه بفهمی. رسانه میاد هی یه چیزایی قطره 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 برای 15 20 سال 30 سال تو سر آدم میریزه. در اصل رسانه هم داره اون ظرف ایدئولوژی رو پر میکنه، ولی با چیزی پر میکنه که خودش دوست داره. دقیقاً. ببین شما اگه تو خونه غذای مادرتو نخوری، وقتی میری بیرون گشنت میشه، فست فود میخوری، بالاخره یه چیزی میخوای بخوری. معده لامصب بالاخره میگه به من یه چیزی بده، شده خاک بده، یه چیزی بده، من خالی نمیتونم بمونم. اون ظرف هم همینه. شما اگه پرش نکنی
این جذب میکنه، مکش داره، یکی دیگه میاد پرش میکنه. دقیقاً. دقیقاً. این کاری که غربی ها توی این 100 سال 200 سال گذشته انجام دادند و این کار متفاوته با تمام کارهایی که در طول تاریخ اتفاق افتاده، چون اینها متوجه شدند. این خیلی نکته مهمیه، این تفاوت این سرمایه‌داری امروزی غربی با کل تاریخه. اینها متوجه شدند که اگر اون ظرفه رو به یه شکل متحدی توی کله همه آدم‌ها به دست بگیری، کل آدم‌ها رو به دست میگیری. بدون اینکه این تفاوتش تو این نیست، چون همیشه بالاخره حکومت‌ها تلاش داشتن پروپاگاندا ایجاد کنن. تفاوتش در اینه، بدون اینکه بهش بگی دارم ظرفتو پر میکنم، نامحسوس این کارو بکنی، بدون اینکه بفهمه داری بهش ایده میدی، بهش ایده بدی. با هالیوود بهش ایده بدی، با روزنامه بهش ایده بدی، با مثلا همین که شما میگی ایدئولوژی رو بذاری کنار تروریسم بهش ایده بدی. من آمریکا ایدئولوژیک نیستم، چون من دارم با تروریسم میجنگم. خب اون اسلامی که برای مردم تعریف میکنی که چسبیده به تروریسم و ایدئولوژیکه، اون ایدئولوژیکه، ولی تویی که میری 15,000 کیلومتر اونورتر یه کشور میسازی، تو ایدئولوژیک نیستی. دست در نکن. تویی که میری توی ویتنام میجنگی 15-11 سال، تو ایدئولوژیک نیستی. فقط شوروی وقتی به ویتنام کمک میکنه ایدئولوژیکه. تو وقتی از اون سر دنیا میری 3 سال توی کره میجنگی، تو ایدئولوژیک نیستی. ولی چین وقتی به کره شمالی کمک میکنه ایدئولوژیک. یه چیز خیلی جالبی وجود داره و آمریکایی‌ها روز به روز دارن این کارو بیشتر میکنن. یعنی اصلا صحبت میدیای ایران نیست، میدیای خود آمریکا، و مرتب کلیپ درست میکنن از مهمات جنگی که استفاده میشه، هزینه‌ای که برای جنگ داره میشه. چند تاشو من خیلی دوست دارم. مثلا تیربار شروع میکنه رگبار کردن، این زیر قیمت هزینه‌ای که داره میفته میره بالا، مثلا 2 دقیقه تیربار مثلا 1 میلیون هزینه برداشت، یا موشک انقدر هزینه، نمیدونم چی انقدر هزینه. بعد میان این هزینه ها رو مقایسه میکنن با مثلا برای سیستم درمان، برای سیستم آموزش، برای سرسامون دادن به بی خانمان ها، و یواش یواش دارن مقایسه میکنن. انگار که خب توی آمریکا هم در اصل دولت، در اصل حکومت، هر جایی به نظر بحث آمریکا نیست، هر جایی مردم رو داره فدای اون ایدئولوژیش میکنه. حالا ایدئولوژیش چی باشه، هر جایی یه چیزیه، ولی اون ایدئولوژیه در اصل اون بالا قرار میگیره و رفاه مردم داره براش هزینه میشه. اما هی به روی ما میارن که شما ایدئولوژی دارید، حکومت داره رفاه شما رو، شما ایرانی رو صرف ایدئولوژیش میکنه که ایدئولوژیش مثلا مقاومت در مقابل امپریالیسمه، ولی من که ایدئولوژی ندارم. این چرخشه به نظرم داره اتفاق میفته، اونا میبینن اینو. ببینید اتفاقا من از 1-2 سال پیش اینو میگفتم به همه، گفتم خالق محور مقاومت ایران نیست، آمریکاست. نیازشو به وجود آورد. تو آوردی. اینایی که میگفتن نه غزه نه لبنان فلان، پول ما رو میبری اونجا، سیستان بلوچستان گشنه است. گفتم آخه عزیز من، این حرف که در کشور تو وجود داره، عین این حرف تو آمریکا هم وجود داره. به خدا مردم اونم دارن بهش میگن چرا پول ما رو میبری دنیا میسوزونی. اونا میگن و اتفاقا دلیل این که ما مجبوریم پولمون رو ببریم بیرون از کشورمون بجنگیم، به خاطر اینکه اون پولش رو برداشته آورده داره اینجا میجنگه. اگه اون نمیکرد ما هم نمیکرد. چه نیازی داشت؟ آره دیگه، این علت و معلول رو آدما فراموش میکنن. یعنی چی قبل از چی بوده؟ ما داریم به خاطر سر این داریم غار میزنیم، مثلا تشکیل محور مقاومت، ولی قبلش چی بوده؟ باید نگاه بکنی چرا؟ خب دردشون چی بوده که محور مقاومت درست کردن؟ درد بیکار بودن، همینجوری گفتن آخر هفته جوج نزنیم بریم مثلا حزب الله رو راه بندازیم، دور هم دیگه جمع شیم، هدبند ببندیم، کلاش بگیریم دستمون. خب نه، خب اگه
اگه گل و بلبل بود که راه نمینداختن اینو. چرا خنده‌دار نیست، واقعا تلخ اینا، ولی خب این که به این قسمتش آدم ها نگاه نمی‌کنن کمی هم خنده داره. ببین من به اخبار خود رسانه‌های غربی استناد میکنم. القاعده سازمان تروریستیه، درست. خب القاعده رو کی درست کرد؟ چرا این تیکشو نمیگی که القاعده رو خودمون درست کردیم؟ چرا اینو نمیگی که القاعده یک سری مذهبی تندروی عربستانی بودند که برای اینکه مبادا اینها بخوان در عربستان یک حرکت مذهبی انجام بدن علیه پادشاهی سعودی، اینها رو شما برداشتی بردی در شمال پاکستان و افغانستان که اونجا این چی میگن این پتانسیل جهاد اسلامیشون رو اونجا استفاده کنی علیه شوروی. بعد اینا اونجا درست شدن، بعد بعداً دردسر شدن. می‌خواستن همون جهاد خودشون رو، مسیر خودشون برن، ایدئولوژی خودشون رو برن و دردسر شدن. تروریست تحریر الشام رو کی درست کرد؟ اینا خودت درست کردی. بعد میگی که من چرا حزب الله درست کردم؟ هرچند که حزب الله رو هم من درست نکردم، حزب الله خودش اونجا به وجود اومد از کارهایی که اونجا کردی. طبق رسانه‌ها و منابع خود کشورهای غربی، اولین سازمانی که به عنوان سازمان تروریستی در خاورمیانه شناخته شده سازمان هاگانا و ایرگونه. هاگانا و ایرگون دو سازمان شبه نظامی هستند که تا قبل از سال 1948 در فلسطین اشغالی فعالیت می‌کردند. هتل کمپ دیوید رو بمبگذاری کردند، 30 تا شهروند انگلیسی رو کشتند، سفارت بریتانیا در ایتالیا رو به قصد کشتن سفیر بریتانیا در ایتالیا بمبگذاری کردند، هرچند کسی کشته نشد و کارهای است. و پس از 1948 از تلفیق این دو سازمان چیزی به وجود اومد به عنوان IDF. عجب. این عملیات پرچم دروغین به عبارتی بمبگذاری‌هایی که کردن توی مثلا بغداد که یهودها رو یه جورایی فراری بدن به سمت خودشون، برن به سمت فلسطین. فکر کنم خیلی از این کارا رو اینا کردن. اصلا اینا با بریتانیا مشکل داشتن که چرا نمیذاری ما قشنگ اشغال کنیم اینجا رو؟ پاشو برو بیرون، من این سرزمین رو زودتر اشغال کنم. تو چرا اینجا هنوز هستی؟ خب این هم از طریق سازمان ملل، هم از طریق دولت بریتانیا، هم از طریق دولت ایالات متحده این سازمان ها تروریستی اعلام شدن. اولین باریه که این اسم به کار رفته برای یک سازمان شبه نظامی. خب اینا رو خودت درست کردی. حالا الان بعد 70 سال به من گیر میدی که من چرا ایدئولوژیمو میخوام گسترش بدم؟ من ایدئولوژیمو سپر کردم، تو نیای تو. یه سری سازمان ها خب به طبع برای مبارزه با دیگه هر کنشی یه واکنشی داره. اینو به اصطلاح همه دیگه بهش باور دارن و قبولش دارن. خب وقتی که همچین سازمان هایی به وجود میاد و میان قتل عام میکنن، کشتارهایی به وجود میاد، این فلسطینی نمیشه این تاریخ رو انکار کرد. خب طبیعیه که بعدش یک واکنشی وجود داشته باشه و یک مقاومتی شکل بگیره که اون مقاومت میشه ایدئولوژیش میشه مبارزه با این ظلم و ستمی که هست، مبارزه با این به اصطلاح قتل عامی که وجود داره در حال حاضر. نکته میخوام بگم در مورد همین استاندارد دوگانه‌ای که غربی ها میان به دشمنان خودشون میگن ایدئولوژیک، ولی خودشون یک سری آدم خیلی منطقی و طبیعی ارائه میدن. انگار حکومت‌های اونا یک سری حکومت خیلی استاندارده، حکومت باید همون باشه و هر کی اون نیست ایدئولوژیکه و دنبال نمیدونم اندیشه های عجیب غریب و ایناست. غربی ها پس از جنگ جهانی دوم که خب اون پیروز شد، آمریکا، بریتانیا، فرانسه و شوروی، اینا تصمیم گرفتن با ابتکار عمل آمریکا یک سازمانی رو تشکیل بدن به اسم سازمان ملل که آقا جان ما بیایم بشینیم اینجا حرف بزنیم، حرفامون رو قبل از اینکه به جنگ تبدیل بشه با هم در میون بذاریم.
ما قبل از اینکه اسلحه بگیریم سمت همدیگه بیایم پشت میز بشینیم حرف بزنیم با هم. و یه ساختاری برای این سازمان تشکیل دادن، سازمان‌های همکاری رو در کنارش تشکیل دادن، بانک جهانی رو تشکیل دادن، صندوق بین‌المللی پول تشکیل شد، شورای امنیت تشکیل شد. همه اینها فقط برای اینکه ما قبل از اینکه با هم بجنگیم با هم حرف بزنیم، تعامل کنیم، به هم وام بدیم، کمک کنیم. باش خوبه دیگه، اینا خیلی قشنگه. فقط من یه خاطره که نیست، یه واقعیتی رو در مورد سالهای اولیه همین سازمان ملل میخوام به مخاطب شما بگم. در سال 1945 حدوداً سازمان ملل به وجود میاد. در سال 1949 چین انقلاب میکنه. چه چینی؟ چینی که توی سازمان ملل توی شورای امنیت حق وتو داره، عضو دائمه. حالا انقلاب کرده، کلا حکومتش برگشته، شده کشور کمونیستی. آمریکا با نفوذی که در سازمان ملل داشت اجازه نداد که نمایندگان حزب کمونیست حاکم بر چین بیان بشینن توی شورای امنیت سر صندلیشون. این نشست اونجا، نمایندگان جمهوری چین که سرنگون شده بودن اونجا هنوز موندن و به نمایندگی از مردم چین داشتن اونجا فعالیت میکردن. یعنی عملا شما یک کسی رو نشوندی اونجا که به 1 سانتیمتر از خاک چین حکومت نمیکنه و کسی که داره اونجا حکومت میکنه و مردم انقلاب کردن آوردنش روی کار رو به رسمیت نمیشناسی. ملت چین یک حزبی رو به رسمیت شناخته، به هر دلیلی اومده روی کار، ولی آمریکا این انقلاب رو به رسمیت نمیشناسه. چون آمریکا به رسمیت نمیشناسه ما نمیذاریم بیاد اینجا. در نتیجه این تصمیم کشور شوروی سازمان ملل و شورای امنیت رو تحریم کرد. چین و شوروی از شورای امنیت خارج شدن و خب طبیعی هم هست، اون موقع یک سازمانی بوده تازه تشکیل شده بوده، کسی اینقدر براش اعتبار قائل نبوده. اینا هم گفتن خب اگه مذاکرتون این شکلیه، اگر دیپلماسیتون این شکلیه، خب ما نیستیم. اینا رفتن شروع کردن تحریک کردن کره شمالی که برو کره جنوبی رو اشغال کن. اینا رفتن شروع کردن حمایتشون از کره شمالی رو بیشتر کردن که تو چرا این کره جنوبی رو اشغال نمی‌کنی؟ تو متحد شو، یک کشور بشو. کره شمالی هم که از خداش بود، کشور بسیار قدرتمندتری هم بود به نسبت کره جنوبی. کره جنوبی یه دیکتاتوری خیلی فقیری بود برعکس چیزی که امروز هست و اینا در عرض 1-2 ماه تقریبا کل شبه جزیره کره رو اشغال کردن و تقریبا کار تموم شده به نظر می اومد. خب چه اتفاقی افتاد؟ آمریکا بیکار میشینه؟ نه. فردای روزی که کره شمالی به کره جنوبی اعلان جنگ کرد، آمریکا در شورای امنیت شروع کرد جلسه تشکیل دادن. ائتلاف کردن اونجا علیه کره شمالی که ما باید بریم اینجا بجنگیم و درگیر جنگ بشیم. از حدود 30-40 تا کشور دنیا سرباز جمع کردن. لوکزامبورگ سرباز فرستاده، ترکیه، هند، کشورهای بی ربط، اینا همه شده مثلا حتی 30-40 تا دونه سرباز نیرو فرستادن و جمعاً حدود 500 یا 400 هزار نیروی نظامی فرستادن به کشور کره جنوبی، کشور کره، تا اونجا درگیر جنگ بشن. همه این تصمیم‌ها، همه اتفاقات از کجا شروع شد؟ از اونجا شروع شد که آمریکا ملت چین و انقلاب ملت چین رو دلش خواست به رسمیت نشناسه. پس رسما اینم یه ایدئولوژی بوده. چطوری این از کشورهای مختلف، ترکیه، هند، آمریکا، لوکزامبورگ، اینا با هم دیگه خیلی وجه شباهت مشترکی ندارن که بخوام بگم با هم دیگه یک ایدئولوژی بین اینها بوده، یک چسبی شده، همه رو کنار هم گذاشته، رفتن جنگیدن. و ببینید من اصلا نمیخوام تو این بحث از کره شمالی یا از شوروی یا از چین دفاع کنم، اصلا به من ربطی نداره، ربطی به بحثمون هم نداره. بحث ما این هست که آیا فقط ما دشمنان آمریکا ایدئولوژیک هستیم یا خودمون هم ایدئولوژیکه؟ آقا تو وقتی یه سازمانی تشکیل میدی ما بیام اینجا دوره هم با هم حرف بزنیم، اول بسم الله نمیذاری طرف بیاد حرف اصلا بزنه، خب این چیه اصلا؟ پس تو هم داری ایدئولوژی خودتو دنبال میکنی. فکر میکنی ایدئولوژی آمریکا، ایدئولوژی غرب حالا در کل فکر میکنی چیه؟ تو اسمشون که نبود.
تو اسمشون که نیست. حالا میرسیم بهش تو صحبت بعدی. اینو تموم کنم. بفهم. ببینید آمریکا اشتباهی کرد که سازمان ملل اون خرابکاری رو شروع کرد، کوتاه نیومد، درگیر جنگ شد. شما تاریخ رو که نگاه کنی، نیروهای دو جبهه رو، جبهه غرب رو، جبهه آمریکا رو نمی نویسن آمریکا، می نویسن جبهه ملل. آقا ملل نیستش که از این 400,000 تا نیرویی که رفتن 300,000 تاشون سرباز آمریکان دیگه. چرا شوخی میکنید با من؟ ولی جبهه اونوری رو می نویسن کره شمالی، چین، شوروی. خب اینم اینور آمریکاست دیگه چرا با من شوخی میکنی؟ مثل داستان اینه جنگ های مختلفیه که اسم میذارن، مثلا میگه جنگ کره، جنگ ویتنام، جنگ عراق، جنگ نمیدونم فلان جا، چون اگه بخوان هر دو طرف رو بنویسن یه ورش همیشه آمریکاست، آمریکا و کره، آمریکا و ویتنام، آمریکا و فلان جا فلان جا فلان جا فلان جا، ولی اینو حذف میکنن، فقط اون رو استفاده میکنن. و یک فاجعه به وجود اومد، جنگی که 2-3 ماهه تموم شده بود و کره جنوبی به خاطر ضعفش عملاً تسلیم شده بود. 3 سال طول کشید. 4 میلیون مردم کره کشته شدند در زمانی که کل 2 تا کره جمعیتشون حدود 30 میلیون نفر بود. یعنی 10% جمعیت کشور کشته شدن. 4 سال درگیر جنگ شد، ویرانی مطلق، همش فقط برای اینکه آمریکا انقلاب مردم چین رو به رسمیت نشناخت. حالا ما بپردازیم به اینکه اصلا چرا ما میگیم آمریکا هم ایدئولوژیکه. ایدئولوژی آمریکا چی هست؟ حالا یه خورده صحبت کردیم در مورد اینکه خب آمریکا هم انگار یه ایدئولوژی هایی داره، اون چیزایی که ادعا میکنن نیستن. برعکس مثلا یه کشوری مثل شوروی که آقا میاد میگه من ایدم کمونیسته، من کمونیستیم، حالا ایدم همینه دیگه. ولی آمریکا نمیاد ایده هاشو بگه. خب چیه ایده هاش؟ ببینید ما در آمریکا یک صحبت‌های تازگی‌ها خیلی باب شده، مخصوصا 1 سال اخیر. مثلا آقای تاکر کارسون خیلی نماینده این طرز فکره که کشور ما داره توسط اسرائیل کنترل میشه. اینا نفوذ کردن در کشور ما و لابی کردن، با پولشون سیاستمدارای ما رو خریدن و تمام سیاست‌های ما، مخصوصا سیاست‌های بین‌المللی رو دارن در جهت اسرائیل سوق میدن. این یه صحبت خیلی رایجیه که امروز شما همه جا میشنوید. خب فقط من این سوالی دارم، این پولی که اسرائیلیا میدن به سیاستمدارای آمریکا که بخرنشون رو از کجا میارن؟ این خود آمریکا داره بهشون میده. یعنی چی هست این حرف؟ از این جیب به اون جیبه. مگه میشه که من برای خرج زندگیم وابسته به پولی باشم که شما آقای جلیلیان به من میدید و از اون طرف من روی شما کنترل داشته باشم؟ نه، من روی شما کنترل ندارم، شما داری پول رو میدی، شما منو کنترل میکنی. ببخشید رابطه عاطفی بین مثلا تینیجرهای 20 ساله که نیستش، که رابطه سمی که نیستش، که سیاست بیرحمه، ارزش پول رو میفهمه. هیچ سرمایه گذاری، هیچ پولداری یه پولی رو خرج نمیکنه قبل اینکه مطمئن بشه این پول قراره براش کار کنه. نه من چون گول خوردم پول مسخره بازیه مگه؟ آمریکا داره خرج اسرائیل رو میده، آمریکا داره اسرائیل رو کنترل میکنه، نه اسرائیل آمریکا رو. این یه پروپاگانداست. این پروپاگانداست برای اینکه اشتباهات اسرائیل رو از آمریکا دور نگه دارن، گناه آمریکا رو برند که نه ما چیز شدیم، ما تحت بودیم، به ما ما رو خریدن، ما رو فاسد کردن. ببخشید شما دارید در مورد قدرتمندترین کشور دنیا صحبت میکنید. شما یعنی با خنگی اومدین قدرتمندترین کشور دنیا شدین؟ یعنی هر کسی که داره آمریکا رو کنترل میکنه، من اصلا کار ندارم دولت هاشونه، مجلس، CIA، دولت پنهان، مثلا بهش میگن دیپ استیت، اصلا کار ندارم کیه، سرمایه‌داراشونه، هر کی که هست، آدمای زرنگی ان، آدمای باهوشی ان، آدمای عقب افتاده که نیستن که.
درسته ما اندیششون رو قبول نداریم، درسته که باشون مخالفیم، ولی خنگ که نیستن که با خنگی که نمیشه قوی ترین کشور دنیا شد. یعنی در تمام این سالها یه سری اسرائیلی و اینا صهیونیست اومدن لای اینا زمزمه کردن، اونجا مثلا اینو خریدن، به اون پول دادن، اینا نفهمیدن. شما نفهمیدین که الان یه کشور دیگه نفوذ کرده، همه رو خریده و همه رو داره کنترل میکنه. تنها دلیل این که جلوشو نگرفتی اینه که نخواستی جلوشو بگیری. اصلا این و گذشته از این که میگن که سرمایه‌دارای آمریکا، میگن که سیاستمداران آمریکا توسط ایپک خریداری شدن. شما برو ببین ایپک مگه چقدر به اینا پول میده؟ اصلا بخش کوچیکی از هزینه‌هایی که ایپک، هزینه‌های اینا رو ایپک میده. عمده هزینه‌هایی که برای کمپین سیاستمدارا در آمریکا میشه، کلا برای دم و دستگاهشون پولی که خرج میشه، عمده این هزینه‌ها رو خود کمپانی‌های بزرگ آمریکایی دارن میکنن، نه ایپک. ایپک یه چیز کوچیکیه اون وسط. عمده این پولا رو لاکید مارتین و آمازون و بلک راک و گوگل و اینا، مایکروسافت و اینا دارن میکنن. پس اگر سیاستمدار آمریکایی داره اندیشه هایی رو و سیاست های خاصی رو دنبال میکنه، تحت تاثیر ایپک نیست، تحت تاثیر سرمایه‌دارای خودشونه. صهیونیسم واقعی در تل‌آویو نیست، در نیویورک، در وال استریت، در واشنگتن. این خیلی نکته مهمیه. همون داستان پوله. آدم باید همیشه رد پولو بگیره. این پولی که میگیم حالا به سیاستمدار آمریکایی رسیده که اینطوری رای بده، به این مسیر بره، ولی از ایپک اومده. اوکی، ایپک از کجا پول آورده؟ نگاه میکنی ببینی بزرگترین دونیشن ها از کیه، از کجا. اسرائیل خودش نداره، همش داره بهش به اصطلاح دونیت میشه از گوشه و کنار دنیا. کی داره میکنه؟ همین شرکت های بزرگ سیلیکون ولی، از وال استریت داره همینجور براش پول میاد. پس انگار که وال استریت داره خط میده که سیاستمدار آمریکایی به چه سمتی بره. فکر میکنم این از اون چیزای دموکراسیه که من خیلی باش مشکل دارم. دموکراسی میکنن، ولی دموکراسی که حداقل در آمریکا وجود داره، ممکنه کشورهای دیگه هم باشه، شاید متاسفانه تو ایران خودمون هم تا حدودی باشه، دموکراسیه که سرمایه‌دار توی وال استریت تصمیم میگیره یه نفر رو ببره بالا، یه نفر رو توی سیستم سیاسی ببره بالا، براش هزینه میکنه، بهش پول میرسونه به طرق مختلفی دیگه، یا به صورت مستقیم دونیت میکنه، یا از طریق ایپک میکنه، یا از طریق اون کمپانی میکنه. هزار یه در مختلف وجود داره. پول بهش میرسونه، اونم تبلیغ میکنه، خرج میکنه، میره بالا، میره تو سنا، میره تو مجلس، میره تو هر چیزی که هست و کاری رو میکنه که اون افرادی که بهش پول دادن، اون سرمایه‌دارها ازش میخوان، نه کاری رو که رای دهنده ها میخوان. و اگر رای دهنده ها چی میخوان؟ همه جای دنیا مردم یه رفاهی میخوان دیگه، و رفاه حاضر نیستن برن 15,000 کیلومتر اون ورتر دنبالش بگردن. یا اون گلوله‌ای که داری هزینه میکنی، اون بمبا رو بیا بده مدرسه برای ما، بده سیستم درمانی درست حسابی که نداریم بیا اینجا خرج کن. اما در آخر کسی که داره توی سیاست میره بالا، نه، اون کاری رو انجام میده که سرمایه داره توی وال استریت میخواد. و اون چی میخواد؟ چرا باید اینو بخواد؟ اصلا ایدئولوژی اون چیه؟ اون چی میخواد؟ همین مثلا اینه که اون ما اول بفهمیم که این کارهایی که آمریکا داره میکنه نمیکنه چون اسرائیل ازش میخواد، میکنه چون خودش میخواد. دقیقاً. این ایدئولوژی یهی نیستش که در آمریکا مثلا نفوذ کرده باشه، این ایدئولوژی خود آمریکاست. حالا ایدئولوژی آمریکا چی هست؟ ببینید، در وهله اول هر حاکمیتی به هر حال با مخالفین خودش میخواد یک برخورد خصمانه‌ای بکنه، سرکوب میکنه دیگه. آقا تو حرف نزن، تو مخالفت نکن، تو اینو نگو، تو اصلا نیا بالا، بگیر ببند زندان. ایده غربی ها برای سرکوب مخالفین از ایده سرکوب مستقیم تبدیل شده به این که ببین تو آزاد باش، هر چی میخوای بگو، هر کاری دوست داری بکن، چون من به اون کسی که حرفمو میزنه و کارمو میکنه انقدر پول میدم که اصلا کسی تو رو نبینه.
همین. خب ببینید فرقش چیه؟ فرقش اینه که اون قبلیه ظاهرش خشنه، ظاهرش انگار گرفتی آدما رو زندان کردی، اینجوری کردی اونجوری کردی، ولی این یکی دموکراسیه. دموکراسی همینه. اصلا این ببینید این یه حالت بدی از دموکراسی نیست. دموکراسی همینه. یعنی من آزادم، هر کاری میخوام بکنم. خب شما در جنگل وقتی همه رو آزاد بذاری که همه هم آزادن در جنگل، شیر قوی تره یا آهو؟ خب آزادیه ولی اون قوی تره. خب در جامعه یه فقیر قوی تره یا پولدار؟ پولدار قوی تره. وقتی آزاد بذاری اون اینو استثمار میکنه. حالا یه موقع با زور و زندان کردن و بگیر ببند استثمار میکنه، یه موقع با رسانه استثمار میکنه، یه موقع با تبلیغات، یه موقع با کمپین سیاسی و با این چیزا. چون در نهایت اون قدرتش بیشتره. مشکل دموکراسی همینه. اصلا نظر افلاطون در مورد دموکراسی اینه: حکومت احمق‌ها بر احمق‌ها. این نظر افلاطون در مورد دموکراسی مال 2000 سال پیشه، ما 2500 سال پیشه. یعنی این که شما آزاد ببینید، انسان ارزش‌های گوناگونی داره. این برمیگرده به همون ظرف داخل مغز انسان. انسان این ظرف رو باید با باورهایی پر کنه. یکی مثل من میاد اینو با اسلام پر میکنه، میاد با قرآن پر میکنه. یکی خب نمیکنه، میاد با یه سری ارزش دیگه پر میکنه، مثلا با آزادی پر میکنه، با عدالت، با بخشش. خب وقتی ما اینو پر کردی حواست باشه آزادی تنها ارزش موجود که نیستش. که شما آزادی رو انقدر، شما اگر آزادی رو انقدر بولد کنی که عدالت رو زیر سوال ببری، خب چی میشه؟ این دقیقاً دعوای سوسیالیسم و لیبرالیسم دیگه. لیبرالیسم میگه من آزاد میذارم، سوسیالیسم میگه تو وقتی آزاد میذاری گرگ و گوسفند رو کنار هم نمیشه آزاد گذاشت، باید یک اعمال زوری باشه بالا سرش این گرگه نخوره گوسفنده رو. حالا مشکل اونوری چیه؟ لیبرالیسم به سوسیالیسم میگه که تو این افراد رو، این انسان‌ها رو به واسطه این زوری که بهشون تحمیل میکنی اجازه رشد بهشون نمیدی. چون اجازه رشد بهشون نمیدی اینا همه بی انگیزه و بدبخت بیچاره میمونن. تو سری خور ولی میشن. مسئله تو سری خور میشن، عادت میکنن که جیره خور دولت باشن. خب موضوع اینه، من نمیخوام مثلا بگم این بهتره یا اون بهتره، میخوام بگم آن چیزی که غربی ها به عنوان حاکمیت دارن در کشورشون اعمال میکنن هیچ تفاوتی با جمهوری اسلامی یا شوروی از لحاظ ایدئولوژیک بودن نداره. این ایدئولوژی اونهاست. میگه من کشور رو آزاد میذارم، آن کسی که قدرتمندتر هست کشور را اداره کند. و قدرت چیه؟ قدرت پوله. حالا اگر کسی توانست در سازمانی که این ثروتمندان ایجاد کردند خودشو به بدبختی از این نردبان پیشرفت بکشونه بالا و بیاد توی طبقه پولدارها، اونم میاد وارد لیگ پولدارا میشه و وارد لیگ سرمایه‌دارا میشه و کشور رو اداره میکنه. در اداره کشور اون هم دخالت میکنه، ولی همواره اونا کارو انجام میدن. آزادی به معنای مطلق میشه همین: آزادی گوسفند در مقابل گرگ، غزال در مقابل شیر، فقیر در مقابل ثروتمند. شما نمیتونی ارزش‌های دیگر انسانی رو کنار بذاری و توقع داشته باشی که یکی از اون ارزش‌ها به شکل اقلیمی. چرا داعش بده؟ چرا داعش بده؟ من به عنوان مسلمون چرا از داعش بدم میاد؟ چون که یک سری مسائلی در اسلام وجود داره، مثلا مثل جهاد. خب این اندیشه میاد این رو بولد میکنه، مهم میکنه، سایر ارزش‌ها رو کلا از بین میبره و میشه یک سازمان افراطی. مشکل افراطه. وقتی شما در آزادی افراط بکنی میشی داعش، میشی داعش اندیشه های سیاسی. همونطور که شما اگر در عدالت بخوای افراط بکنی میشی شوروی، میشی داعش یه جور دیگه. هیچ کاری نکنه، همه چی رو من میگم،
من میگم توی کارخونه باید چقدر تولید بکنی، به چه قیمتی بفروشی، به کی بفروشی. خب این داعشیه. دموکراسی هم به شکل اغراق‌آمیز داعشیه، هیچ فرقی با داعش نداره. چون میاد میگه یک ارزش رو برمی‌داره، بود میکنه، میگه فقط همین دونه، بقیه همه چرت و پرته، میشه اغراق‌آمیز. افراطه که مشکل بشریت همواره افراطه. مشکل بشر سوسیالیسم نیست، لیبرالیسم نیست، اسلام نیست، مسیحیت نیست، بوداییسم نیست. مشکل اینا نیست، مشکل افراطه و افراط همه جا هست. اون شرارتی که ما همواره ازش رنج میکشیم، اون خباستی که ما رو همیشه، بشر رو همیشه آزار میده، در هیچ کدوم از اندیشه ها و ایدئولوژی هایی که در تاریخ شکل گرفتن نیست، در افراطه. افراط به این معنی که من چندین و چند ارزش مختلف همه رو کنار بذارم، یه دونه رو بردارم و این یه دونه رو به اون در حد افراط پیش برم. برای مثال داعشی که جهاد رو یه جورایی برداشته. ببینید هیچ کدوم از اندیشه ها میشناسیم توسط آدمای بدی به وجود نیامده. نه کارل مارکس آدم بدی بوده، نه جان لاک آدم بدی بوده، نه ژان ژاک روسو آدم بدی بوده. حالا بد به معنایی که مثلا بگم آدمکش و آدمخوار ظالم نه، اندیشمند بودن، کتاب می نوشتن. هیچ نه اسپینوزا آدم بدی بوده، نه محمد رسول الله آدم بدی بوده، نه اینا آدم بدی نبودن. اما چی میشه که اندیشه هاشون به چیزای بد بعضی موقع ها منجر میشه؟ چون ما میایم افراط میکنیم. آمریکا اندیشش همینه، ماتریالیسم و ارزش سرمایه و آزادی برای همه نیست، آزادی برای پوله، آزادی سرمایه است. مادیگرایی یه جورایی، مادیگرایی به شکل آزاد، خب آزاد و افراطی. آره دیگه، شما همه رو آزاد بذاری پولدار قوی تره دیگه. مثلا روند به همون شکل میره جلو. شما حتی یک جامعه ای که همه مساوی هستند رو اصلا شما بیای سر همه رو ببری، همه رو یکسان کنی. یعنی شما امروز یک کشور فرضی رو تصور کن. در این کشور فرضی من میام حساب همه رو خالی میکنم، خونه های همه رو میگیرم، به همه یه خونه میدم با یه ماشین با یک مقدار پول مشخص، به همه یه چیز میدم. 20 سال بعد اینا تفاوت بینشون ایجاد میشه، اختلاف بینشون ایجاد میشه و اگه آزاد بذاریشون، اون قدرتمندتره این فقیرتره رو استثمار میکنه. شما برای همین آقا جان، برای همین مردم حکومت تشکیل دادن که آقا نکن، اونی که قوی تره ضعیف تره رو استثمار نکنه. قانون برای همین به وجود اومده. برای همین ما به ایدئولوژی نیاز داریم در مقام حاکمیتی، چون ایده‌ای باید باشد که جلوی ظلم رو بگیره. حالا البته اینم انگار قسمت افراطش، من به شخصه با قسمت افراطش مشکل دارم. یعنی همین داستان که به همه یه چیز بدیم، به همه یه خودکار بدیم در سطح جهان. بعد از یه مدت آره عمده خودکارها دست یه درصد کوچیکی از جامعه است. چرا؟ نه به خاطر اینکه فقط اینها دارن استعمار میکنن بقیه رو، بلکه اینها مدلشون اینطوریه که دوست دارن خودکار جمع کنن. این یکی‌ها اهمیت نمیدن و خودکارها رو الکی هدر میدن. خب پس ناخودآگاه این اتفاق میفته. افراطش بده زمانی که تمام خودکارهای دنیا یا عمده خودکارهای دنیا دست 1% جامعه باشه. اما اگر این افراط نباشه، من فکر میکنم بازم عمده خودکارهای دنیا دست 25% جامعه خواهد بود، نه دست مثلا 30% جامعه خواهد بود، چون اون 70% اهمیت چندانی نمیدن. میدونید چرا این اتفاق میفته؟ چون که تنها چیزی که مهمه خودکار نیست. کاغذ هم هست، کتاب هم هست، مداد هم هست، وسایل نوشتاری دیگه هم هست و همه فقط به خودکار اهمیت نمیدن. همونطور که همه فقط به پول اهمیت نمیدن. آقا من اونقدر پول دوست ندارم دیگه دوست داره.
ولی اون نباید به خاطر اینکه پول از من بیشتر دوست داره و حاضر هر کاری بکنه تا پول به دست بیاره، اون نباید به من حاکم بشه. من اونی که حاضره برای پول خب آدم ها کشته بشن، از بین برن، رسما تمام ارزش های دیگر رو گذاشته کنار، یک ارزش برداشته و اونم پوله و حاضره برای اون ارزش تمام توانش رو بذاره و هر کاری بکنه، چون ارزش دیگه ای نداره دیگه. چه معیار دیگه ای میتونه داشته باشه؟ بچه نکشم اشکال نداره، آدم نکشم اشکال نداره، نمیدونم خف نکنم، فلان نکنم، بیشتر نکنم، زشت این کارا، نه این مهمتره و اون مسیر رو میره. آره میگم این افراطش رو قبول دارم، ولی از طرفی هم به نظرم غیر ممکنه ما این کاری که شما گفتین بیایم واقعا تمام مردم دنیا یه خونه یه ماشین بده، همه یک اندازه پول تو حساباشون باشه. غیر ممکنه بعد از 10 سال دوباره یک عدم توازنی به وجود نیاد. فقط این عدم توازنه وقتی که بیش از حد میشه است که سیستم به هم میریزه و کن فیکون میشه. ایدئولوژی آمریکا رو خیلی ساده بخوام من توضیح بدم برای مخاطبی که حالا شاید خیلی از این کلمه‌ای که ما شاید به کار بریم ما باش آشنا نباشه، خیلی ساده. آقا جان، آمریکا اینجوریه، برای من ارزش پوله و هر کی که پولدار باشه ارزشمندتره. در این سیستم اون افرادی که بدو میکنن میرن دنبال پول به قدرت میرسن، اون افرادی که دنبال پول نیستن میرن تو طبقات پایین جامعه. یعنی شما پول رو به عنوان ارزش تعریف کنی و سایر ارزش‌های موجود در جهان انسانیت رو کلاً بذاری کنار، بگی فقط این پول مهمه. هر کسی که هر چقدر به این پول نزدیکتر بود، بیشتر از این پول داشت، بیشتر تمایل، بیشتر آتش این پول رو داشت، حتما به قدرت میرسه. ما یه مسئله داریم در فارسی میگه هر چیز در جستن آنی آنی. اون چیزی که دنبالشی بالاخره بهش میرسی. اگه واقعا کشته مردش باشی بالاخره نه تنها بهش میرسی بلکه اصلا تو همونی، تو اونی، تبدیل میشی به اون، بس که دنبالش تبدیل میشی. خب طبیعتا وقتی شما ارزش رو فقط بذاری پول، کسی که ذاتاً دنبال پول بیشتر اون به قدرت سیاسی هم میرسه. قدرت سیاسی فرق میکنه، قدرت سیاسی مال همه است. شاید من دنبال پول کمتر باشم از یک کس دیگه، شاید یک کس دیگه دنبال ارزش‌های معنوی کمتر باشه، شاید یک کس دیگه مثلا دنبال تشکیل خانواده کمتر باشه. هر کسی ممکن دنبال یه چیزایی باشه، اما قدرت سیاسی مال همه است. مال همه بودن درسته، ولی آیا همه به یک اندازه دنبالش هستن؟ همه به یک اندازه دنبالش هستن. همه به یک اندازه دنبالش نیستن که برن رئیس جمهور بشن، اما همه به یک اندازه دنبال این هستن که جامعه اونطوری که اینا دوست دارن اداره بشه. یک حرفی داشته باشن، یک حقی داشته باشن. هیچی نمیاد آقا، هیچی نمیاد بگه من عقلم کمه. میگن ظاهرا چیزی که خدا عادلانه بین همه تقسیم کرده عقله، چون هیچکی شکایت نداره که بگه من عقلم کمه. هیچکی ادعا نداره که من حق نظر دادن در مورد شرایط پیرامونم ندارم. همه نظر دارن، همه دوست دارن یه مدلی باشه وضعیت جامعه و پیرامونشون. در نتیجه قدرت سیاسی متعلق به همه است. نکته خیلی خوبه. حالا عجیب باشه که تو داری در جمهوری اسلامی این حرفا رو میزنی که قدرت سیاسی مال همه است. من دارم میگم در جمهوری اسلامی قدرت سیاسی از طریق ایدئولوژی جمهوری اسلامی تعریف میشه. آقا من جمهوری ام و اسلامی ام. نه از جمهوری میتونی خیلی دور بشی، نه از اسلامی اجازه میدم خیلی دور بشی. باید لای اینا باشی. خب ایدئولوژیم اینه. انگار من الان تازه من با خیلی تأخیر چیزا متوجه میشم، ولی همین به قول شما ایدئولوژی ایران الان اینه. یه جمهوریه، یه دایره‌ای رو در نظر بگیریم، جمهوریه. یه اسلامیه، یه دایره دیگه‌ای وجود داره و این دو تا دایره یه جایی رو همدیگه میافتن. این وسط میشه جمهوری اسلامی ایران. نه کاملا
به قول معروف اسلامیه بدون جمهوری، نه جمهوری خالیه، این وسطه که این خودش جالبش میکنه. اتفاقا یه چیزی راجع به همین داستان پول و ارزش ها، دیشب یه لایو بود و بازم به این نکته رسیدیم که یعنی من همیشه به اینجا میرسم شاید من اشتباه بکنم ولی فعلا اینجوری فکر میکنم که علت جلو افتادن غرب، علت این به اصطلاح قوی شدن آمریکا در این حد، یا حالا قبل از آمریکا بریتانیا بوده، قبلش مثلا فرانسه بوده و اینه که این سبد ارزش هاشون اگر 10 تا ارزش باید ورمی داشتن، یا ما تو ایران مثلا 10 تا ارزش داریم، یکیش پوله، چندین و چند ارزش دیگه هست، مثلا اخلاق، نمیدونم صدای مظلومان بودن و امثال اینها، اینا فقط یه دونه ارزش دارن و افراطی در اون یه ارزش پیش رفتن. اون یه ارزش چیه؟ پول. اخلاق رو گذاشته کنار. اخلاق و ارزش‌های دیگه مثل اینه که آدم چندین و چند هندونه همزمان بلند بکنه. خب قاعدتاً هندونه‌های کوچیک‌تری میتونی بلند کنی، قاعدتاً نمیتونی خیلی سری راه بری بدوی، ولی اگر همه رو گذاشتی زمین یه دونه هندونه بلند کردی، خب خیلی سریعتر میتونی پیش بری، مسافت بیشتری میتونی بری، از همه هم جلو میزنی. بله. به خود آدم برمیگرده میخوای چی انتخاب بکن، چه هندونه‌ای میخوای برداری. شما اگه فقط بخوای مثلا دنبال معنویات باشی، فقط صبح تا شب توی مسجد و حوزه علمیه و اینور و اونور کلاس باشی، خب آره میشی همچین آدمی میشی. یه آدمی میشی که صبح تا شب داره قرآن میخونه، کتاب میخونه، وضع مالی آنچنانی نداره، شاید اصلا هیچی از خودش نداشته باشه، میشی همون میشی دیگه، خیلی به سرعت اون میشی. ولی خب بقیه رو از دست میدی، رفاقت رو از دست میدی، خانواده رو از دست میدی، دوستان رو از دست میدی، سلامتت رو از دست میدی. خیلی صحبت جالبی کردیم از ایدئولوژی و آیا این تعریفش چیه، چرا اسمشو به اصطلاح بد تعریف کردن برای ما، یا یه کاری کردن که فکر کنیم فقط در تروریسم ها، در گروه های تروریستی ایران ما فقط ایدئولوژی داره، یا این غرب آسیایی یا همه پدرسوخته ها ایدئولوژیک هستن. ولی رسیدیم به اینجا که نه، تعریف ایدئولوژی یه چیزیه که همه بهش نیاز دارن، یک ظرف خالیه که همه میخوان این ظرف رو پر بکنن، چه در سطح فردی چه در سطح کلان، همه دنبالشن. برای جمع‌بندی اگر چیزی بخواید اضافه بکنین. ببینید یه چیزی من یادم اومد اینجا که در مورد جمهوری اسلامی صحبت می‌کردیم، یه سنده، اصلا نه نظر منه نه چیز شخصیه، سنده. از کجا؟ از خاطرات آقای هاشمی رفسنجانی متعلق به سال 82 و 83. دوستان میتونن برام بخونن. ایشون داره در مورد یک سری وقایع، این خاطراتی داره دیگه، نوشته همه اینا رو لیست کرده. یه دوستی یه قسمتی از این خاطرات رو که متعلق به برنامه هسته‌ای ایران در زمان آقای خاتمی بود رو جدا کرده بود و تبدیل کرده بود به یه متن جداگونه. اینو به من داده بود. وقتی شما اینو میخونی میبینی که از اواخر سال 82 فشارهای بین‌المللی به ایران وارد داره میشه در مورد مسئله هسته‌ای. خب یه سری چیزا لو رفته، یه سری چیزا آژانس فهمیده، به ایران دارن فشار میارن و ایران هم خب داره واکنش نشون میده. وقتی شما این خاطراتو میخونی میبینی که تنها کسی که فقط حرفش اینه که انرژی هسته‌ای رو ما به هر قیمتی باید دنبال کنیم و اگر میخواین تعلیقش کنید باید امتیازهای قابل استفاده، امتیازهای نه از غربی ها بگیرید، آقای خامنه ای، بقیه، آقای خاتمی، آقای روحانی، خود آقای هاشمی و حتی اعضای خبرگان و اعضای شورای نگهبان که اسمشون آورده میشه اونجا، همه اینا دارن فشار میارن به رهبری که آقا نکن، اینو تعلیقش کن، تعطیلش کن، خطر داره، ما رو تهدید کردن، اینجوریه اونجوریه. اما
یعنی کار به جاهایی میرسه که ایشون میگه اگر میخواید این انرژی رو کلا از بین ببرید، میخواید کلا تعطیلش بکنید، من دیگه رهبر ایران نمیمونم. خب و در نهایت خب ما میبینیم که خیلی مذاکرات شد، خیلی امتیازها داده شد، سانتریفیوژامون چند بار نمیدونم تعطیل شد. خب اتفاقات بدی افتاد، خیلی هزینه هایی که کرده بودیم همش به باد رفت در نتیجه سیاست همین آقایون. اما من اینو میخوام بگم، ببخشید اگر این کشور دیکتاتوری بود، یعنی برای رهبری مملکت کاری داشت که بگه همتون ساکت شید، اونی که من میگم. این مثال خیلی خوبیه. یعنی خب منم از چیز نیستم، میتونم بگم من از اوناییم که باورم یه تغییری داشته. یعنی منم همیشه فکر میکردم که دیکتاتوریه، ولی الان که نگاه میکنم به تاریخ میبینم که خب دولت‌های مختلف، اصلاح طلب یا افراد مختلفی اومدن مسیر خودشون رو رفتن، حرف خودشون رو زدن، کار خودشون رو کردن، مذاکرات خودشون انجام دادن و خب اگر دیکتاتوری بود، من در قدرت بودم، خیلی کاری نداشت. این شود امضا تمام نقطه. یعنی تو یه جمله میگفتم چه اتفاقی بیفته. چک و چونه نداشت، نمیدونم نصیحت کردن نداشت، حرف زدن نداشت، معنی نداره. دیکتاتوری خیلی راحته. حالا تازه خیلی جالبه وقتی که اینا رو میگید، خیلی از دوستان میگن که نه بابا، خب این مقامات و مسئولین هم اینا هم همه از خودشونن. اگه خودشونن پس چرا با هم دارن بحث میکنن؟ چرا با هم اختلاف نظر دارن؟ و اتفاقا احترامی که رهبری به مقامات میذاره و حرف شنوی داره از اینها، به خاطر اینه که اینها انتخاب مردمن، مردم به اینا رأی میدن. این تعامل اون بخش جمهوریت و اسلامیته. ببینید روی کاغذ من متوجه همینو، دوستان میگن روی کاغذ شما نمیتونی جمهوری اسلامی باشی، چون جمهوری یعنی هرچی مردم خواستن. اگه مردم یه روزی اسلامو نخواستن پس چی؟ همچنین شما نمیتونی جمهوری اسلامی باشی، چون اسلام یه موقع یه حرفایی رو میزنه که مردم ممکنه نخوان. اون موقع چی؟ اینو من متوجه هم. اما هیچ حکومتی اون چیزی که ادعا میکند نمیتواند باشد. مگر آزادی مطلق اصلا ممکنه؟ ببینید شما چون که تو حالت ایدئال اکسترموم میای بررسی میکنی، میگه آره این نمیشه، این عملی نیست. ولی ببخشید مگه آزادی بیان در اروپا و آمریکا شد؟ مگه عدالت در شوروی شد؟ خب نشد. چرا نشد؟ چون هیچ چیزی مطلق شدنی نیست. جمهوری اسلامی یعنی تعامل جمهوریت و اسلامیت ما با هم دیگه. ایده در اصل انگار ایده اینه که ما آخر هفته یه کاری بکنیم و میخوایم بریم خوش بگذرونیم، میخوایم بریم سفر فلان جا، هدفمون اینه. حالا ممکنه کاملا خوش نگذره، یه سری مشکلات باشه، اون هدفی که گذاشتیم 100 بهش نرسیم، ولی مثلا 80 برسیم، 90 برسیم. برداشت من اینه، هدف یه چیزی بوده ولی خب ما به 100ش نرسیدیم. قطعا همینه. معنیش این نیست البته قرار نیست برسیم. فکر میکنم ممکنه زمان ببره. خب بالاخره جمهوری اسلامی میگن 47 سال 48 سال، ولی در سطح کلان 47 سال چیزی نیست که در عمر انسان. بله یه مقدار، اونم خیلی نیست ولی یه چیزی به حساب میشه. اما در سطح کلان یک کشور نگاه بکنی، یک حکومت خیلی جوان به حساب میاد. حکومت صفویه زمان شاه اسماعیل به وجود اومد، زمان شاه عباس به قدرت رسید، چند ده سال بعدشه، 60-70 سال چقدر بعدشه. خب چجوریه پس؟ یعنی همین که شما میگینه این زمان میبره و شما اگه دستاوردهایی که جمهوری اسلامی داشته، حالا ما جای دیگه خیلی صحبت کردیم در موردش دیگه، اینا رو نگاه بکنیم، مسیر مشخصه که به کدوم سمت داره میره. هم که کشور به حال مستقل، توان دفاعی داره، مردم حمایتش میکنن. حالا این بحث ایدئولوژیک خیلی کلی بود و بیشتر خواستیم تمرکز کنیم روی غرب، اما فکر میکنم ایده خوبی باشه. حالا من دعوت میکنم از همه افرادی که بعداً این برنامه رو میشنون میبینن، اگر دوست دارن
کامنت بذارن. فکر میکنم یه بار باید صحبت بکنیم در مورد ایدئولوژی در ایران، چون فکر میکنم یه دونه نیست. درسته که اسمش یه دونه از جمهوری اسلامی سادش کردیم، گفتیم بله ایدئولوژیش در اسمش هست، اما فقط جمهوری، فقط اسلامی نیست و فکر میکنم دسته های مختلفی هست و دسته های مختلف ایدئولوژی های مختلفی هم دارن. برای مثال نظامیون ایدئولوژی خودشون رو دارن، از دل مردم یواش یواش میان بالا. سیاسیون یه مدل دیگه، بازاریون یه مدل دیگه و خب همونطوری که توی آمریکا ما قشنگ نشون دادیم که اینها ایدئولوژی هاشون اون چیزایی که میگن نیست، اصلا ایدئولوژیشون اون پشت بین خودشون فقط مطرح میکنن. اینجا هم هست، اینجا هم خیلی چیزا هست که شما در عمل میبینی داره اتفاق میفته، ولی با اون چیزی که به ما میگن فرق داره. به ما گفتن قرار اسلامی باشه، به ما گفتن قرار حکومت عدل علی باشه، ولی خب حقوق 500-600 میلیونی مدیر دولتی چیه این وسط؟ اینجا هم هست. خب اتفاقا ما با این هم خیلی مشکل داریم. شما یه قانون اساسی رو گذاشتین جلوی ما، خیلی خوشگله. قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران فوق‌العاده است. من پیشنهاد میکنم به همه اینو بخونن حداقل یه بار. شما قانون اساسی گذاشتین اینجا، نصفش اجرا نمیشه. چرا اجرا نمیشه؟ یعنی ما اتفاقا این اعتراض رو داریم که آقا برگرد لطفاً به همون قانون اساسی که ما بهش رأی دادیم. یه اصل 44 اون تو نوشتی که اقتصاد ایران رو قراره کلیتش رو شکل بده، به اسم این اصل 44 داری اقتصاد ایران رو امپریالیستی میکنی، داری سرمایه‌داری میکنی. این اون نیست. این خصوصی سازی که شما داری میکنی اصل 43 و 44 قانون اساسی ایران نیست. بله اینجا هم خیلی ایده ها هست، خیلی افکار هست که متاسفانه داره عملی هم میشه ولی گفته نمیشه. نمیگن که میخوایم اختلاف طبقاتی درست کنیم، میان از عدالت صحبت میکنن بعد اختلاف طبقاتی درست میکنن. بله چون خیلی از ایده ها رو نمیشه گفت، ایده های زشت رو معمولا نمیشه تبلیغ کرد، ولی در پشت پرده هست و توی رفتار و تصمیمات آدم هست. اینجا هم مثل همیشه آدم باید دقت کنه. حرف سیاستمدار برای من یکی عذر میخوام از تمام سیاستمداران، نه ولی 99%شون عذر میخوام، حرفشون برای من پشیزی ارزش نداره. چه کار میکنی؟ در عمل چه تصمیمی میگیری؟ به چه سمتی قدم برمیداری؟ اونه که ارزش داره، اونه که به من میگه تو واقعا ایده چیه، اون ایدئولوژی، پس اون سبد ارزشاتو با چی پر کردی. میگن حرف که باد عواز، همه یه سری حرفا میزنن موقع انتخابات و در آخر هم بعدش هیچی به هیچی. اتفاقا باز یکی از صحبت‌های همین لایو ها بود، خیلی خیلی اتفاق قشنگیه اگر یه قانونی گذاشته بشه، افرادی که میان تو صف انتخابات میان حرف میزنن، انتخابات مجلس، ریاست جمهوری، هر چی هست فرق نمیکنه، میان یه حرفی میزنن، یه قولی میدن. اگر پس فرداش رفتن بالا و اون کار رو انجام ندادن یا برعکسش رو انجام دادن، مردم باید بتونن ازشون شکایت کنن، باید بتونن طرفو بکشونن به دادگاه. تو اینو گفتی، اینا ثبتم شده دیگه، دوران حرف رو هوا گذشت، حرفات همه جا تو اینترنت هست ولی الان داری برعکسش رو انجام میدی. چرا؟ چی شده؟ لنگ رأی ما بودی اما کمپین تو، خرج کمپین تو فلانی و فلانی و فلانی دادن، الان داری برای فلانی و فلانی کار میکنی، نه برای ما. این مشکل دموکراسی متاسفانه میگم همه کشورها میبینم اینو ها، نمیدونم شاید مثلا تو کره شمالی نباشه، اونجا خبر نداریم چطوریه، ولی چه در آمریکا چه در ایران خودمون، نظامی ها از دل جامعه میان بالا و یواش یواش این میرن درجات بالا میرسن، یعنی از دل مردمن. اما سیاسیون افرادی هن که طریق مردم انتخاب میشن، مردم اونا رو انتخاب میکنن، فکر میکنن که انتخاب میکنن، اما در آخر کاری رو که به نفع مردمه انجام نمیدن. مثلا توی آمریکاش خیلی از رده های بالای نظامی دارن استعفا میدن، میگن آقا این جنگ خوب نیست، این جنگ به ضرر مردمه، این جنگ به ضرر سربازاست، این کار شدنی نیست،
دارن استعفا میدن. یعنی چی؟ یعنی این کاری که به ضرر مردمه، همون مردمی که من ازش اومدم، نه من اینو انجام نمیدم. اما افراد سیاسی با این که توسط مردم انتخاب شدن در ظاهر، ولی اون کاری که به نفع مردمه انجام نمیدن. متاسفانه فکر میکنم تو ایران خودمون هم همین قضیه داره اتفاق میفته. بله، اتفاقا ایران برعکس اون چیزی که به ما گفتن که ما از اسلامی بودنمون خیلی آسیب خوردیم، از ایدئولوژیک بودنمون خیلی آسیب خوردیم. اتفاقا برعکس اون الان که شما نگاه میکنی میبینی که تمام اون منابع اقتدار و استقلال و پیشرفت ما انگار از اون بخش اسلامیمون بوده و ما از اون تیکه جمهوریمون بیشتر آسیب خوردیم. یعنی اون قسمت جمهوریه خیلی عجیبه قطعدار. آره الان امروزه خیلی ها آگاه شدن، خیلی ها متوجه شدن که ایران حالا هر چقدر تو داخل کشور هر اتفاقاتی بوده، سیاست‌های بین‌المللی ایران چقدر ارزشمند و قدرتمند بوده. یعنی هم ارزشمند و هم قدرتمند. اینطور فقط نبودیم ما یه سری حرف درست رو بیایم بزنیم جنم دفاع کردن ازشون نداشته باشیم، هم حرف رو زدیم، هم نشون دادیم که میتونیم پاش وایسیم، حاضرین براش بمیریم و حرفمون رو به کرسی میشونیم. خب امروز اینو متوجه شدن خیلی ها، ولی اینو متوجه شاید نشدن هنوز که این قسمت از جمهوری اسلامی این اون تیکه اسلامیشه، این بیشتر اون تیکه اسلامیشه. اون تیکه جمهوریش که بیشتر شامل مجلس و دولت و اینا میشه و بیشتر امور اجرایی، امور داخلی، سیاست‌های کوتاه مدت اینها رو شامل میشه، ما بیشتر از اون ضربه خوردیم. اون اختلاف طبقاتی رو این درست کرده دیگه. یعنی اون قسمتی که توش پول هست، اون قسمتی که با اقتصاد ارتباط داره، با بازار مالی ارتباط داره. یه چراغی الان برای سر من روشن شد. یاد این موضوع افتادم که خیلی از ایرانی‌های خارج از کشور وقتی میشینن با یه نفر صحبت میکنن، خب الان تو دنیا یه 6-7 ساله که این صحبت‌های ضد اسرائیل داره یا ضد زاینیست، ضد صهیونیست داره زیاد میشه، ولی ایران 47 ساله داره اینا رو میگه. بعد خیلی از این به اصطلاح مثلا ایتالیایی‌ها من میبینم کیف میکنن، میگن باریکلا شما خیلی وقت دارین بر علیه اینا حرف میزنی، اینا خیلی بدن فلانن. ایرانی‌های خارج از کشور اینجور مواقع میگن که نه، شما یه ایتالیایی، شما یه پاکستانی، شما یه نمیدونم هر ور دنیایی که هستی، اگر از ایران و آیت الله ها خوشت میاد به خاطر اینکه اونجا زندگی نکردی، خبر نداری چه خبر داخل کشور، از بیرون میبینی میگی اینا چقدر آدمای خوبی ان که طرفدار فلسطینن. اما با این میخوام واسش کنم این گفته شما، این افراد خارج از کشور دارن اون بخش اسلامی رو میبینن، اون توپ، اون دایره اسلامی رو میبینن و میگن که آفرین، باریکلا، خیلی خوبه این کاری که شما کردین 47 ساله. اما منی که داخل ایران زندگی کردم یا چه میدونم از ایران اومدم بیرون، بالاخره تجربه داخل ایران دارم، اون بخش جمهوریشه که داره من اذیت میکنه بیشتر از هر چیزی، که وضع معیشت من خراب کرده، مشکلات اقتصادی برای من به وجود آورده، بیکاری به وجود آورده و این توپ جمهوریشه که داره همه چی رو خراب میکنه. ولی ما همش انداختیم گردن توپ اسلامیش. بله. حالا این معنیش این نیستش که جمهوری بده ها، نه ما باید اسلامی باشیم فقط. اصلا ما هدف گذاریه که ما هدف، یعنی انگار که سال 57 پدر بزرگان ما هدف گذاشتن ما می‌خوایم جمهوری اسلامی داشته باشیم. توی اسلامیش شاید تونستن مثلا نمیدونم، همینجوری رو هوا میگم، امیدوارم کسی منو قضاوت نکنه، مثلا 7 از 10 گرفته، توی جمهوریش 4 از 10 گرفته، بخوایم بهش نمره بدیم مثلا. آره جالب شد، تو آخر شب یه خورده توپ بازی کردیم. برای پایان دکتر مطلبی؟ واقعیتش نه دیگه، من بحث خیلی خودش انقدر به نظر من چالش برانگیز بود که
ما برای همین بعضی از همین حرفا قرار فوش بخوریم فکر می‌کنم. من فکر کنم از اون قسمتاییه که هم از داخل هم از بیرون، هم از چپ هم از راست، هم از بالا هم از پایین فوش میخوریم، دیگه کارش نمیشه کرد. من فکر نمی‌کنم در آخرش مخاطب در وضعیتی باشه که بخواد مثلا نصیحت ما رو گوش کنه. نه قاعدتا ما خیلی کوچیک‌تر از این حرفا بخوایم کسی رو نصیحت بکنیم، فقط بیشتر سواله تو سر من. تو این سن همش سواله و یه جوابایی همینجور رو هوا به ذهن من میاد، دارم اینجور بیانش میکنم، نه به عنوان این که 100% اینه، 100% این چیزیه که من فکر میکنم بهش رسیدم، نه، این چیزیه که الان در این لحظه دارم بهش فکر میکنم. ممکنه پس فردا عوض بشه، ممکنه یه نفر دیگه بیاد پس فردا یه صحبتی بکنه، یه چیز جدیدی یاد بگیرم، ممکنه یه نفر همین فردا بیاد یه کامنتی بذاره زیر این صحبت ما بگه خب نه اینطوری که تو فکر میکنی نیست، من فکر میکنم اینجوریه و نظر من تغییر بکنه. هیچ هم اشکال نداره، من اصلا ناراحت نمیشم. خیلی بود اینکه اون داره تیکه اسلام میبینه، ما داریم تیکه جمهوریش رو میبینیم. آره حداقل برای منی که آدم مذهبی نیستم چون مطمئنم خیلی از افراد تو ایران آدمای مذهبی ان و میگن که نه تو اسلام هم این نمره خوبی نمیگیره، چرا اسلام اینجوریه، من نمیدونم اینجا رو خراب کردم، اونجا رو فلان کردم، اونجا رو اونا رو داره میبینه. ولی منی که خیلی آدم مذهبی نیستم، خب با اون قسمتش خیلی کار نهایتش بخوایم بحث حجاب بخوایم بکنیم. الان اینو گفتین یه چیزی یادم افتاد. ببینید الان خیلی ها هستن، نمیدونم شاید برای شما باشین، خیلی ها هستن که به خاطر ایران، به خاطر عشق به وطن و یعنی این انگیزشون توشون وجود داشته، امروز متوجه شدن که آقا بابا سپاه پاسداران این چیزی که برای ما میگفتن نیست، اینا فدایی ان، اینا اون در تمام این دهه‌هایی که همه داشتن دنبال بخور و دزدی و رانت و اینا بودن، این بنده خدا داشتن برای این آماده میشدن که اینجوری به مملکت، یعنی اینم اون چیزی که برای ما ساختن نیست، رهبری اون چیزی که برای ما نیست. خیلی ها اینو متوجه شدن. چرا متوجه شدن؟ چون ایران رو دوست دارن. حالا خیلی با اسلام شاید اون احساساتو نداشته باشه، ولی چون ایران رو دوست دارن، اینه که خب آقا این سپاهی بدبخت داره بهتر از همه از ایران دفاع میکنه، بقیه فقط حرفشو میزنن، این انجام داره میده. ولی یه چیزی این وسط گمه، اون اینه که شاید خیلیا به خاطر ایران الان با سپاه اوکی هستن، ولی سپاه به خاطر ایران از ایران دفاع نمیکنه، به خاطر اسلام داره از ایران دفاع میکنه. یعنی این مسئله خیلی مهمه که شما شاید مثلا یه دختر جوون، یه پسر جوون میاد به خاطر ایران تو خیابون امشب پرچمو تکون میده و افتخار میکنه به خودش و به ایرانی بودنش، اوکی دست درد نکنه، اما سپاهیه در وهله اول به خاطر اسلام داره میکنه این کارا رو و این حرف درسته. آقا به خدا برای ما مسلمونا این حرف درسته، اسلام برای ما در اولویت اوله، ایران اولویت بعدیه، قطعا برای ما همینه. چون که اسلام از نظر من مسلمون چیه؟ یک دینیه که خداش ازلی ابدی، همیشه بوده، همیشه هست، قدرت مطلقه. خب در مقابل همچین چیزی ایران چیه؟ ایران یک کشوریه، یه موقع به وجود اومده، یه موقع هم نخواهد بود در طول تاریخ. خب یه چیز فانیه. خیلی دوستش دارم، خیلی عاشقشم، ولی خانواده‌ام هم دوست دارم، ولی مثلا خدا کجا، پدرم کجا؟ خب اما مسئله اینجاست، اون فداکاری که بچه سپاهیه مسلمونه برای ایران میکنه از فداکاری که هر ملیگرایی برای ایران میکنه بیشتره. در راستای اون ارزشیه که خب خیلی فراتره، خیلی فراتر از زمان و مکان. و این صحبتی که کردیم منو یاد یه موضوعی انداخت. یکی از تحلیلگرای خارجی، من یک کلیپی رو خیلی وقت پیش دیدم، اشاره میکرد به این که این امپریالیسم که داره پیش میره، هدف آمریکا چیه؟ میخواد ایرانو بگیره، حداقل جنوب ایرانو بگیره که این تنگه و بحث نفت و انرژی بیاد تو دستش که بتونه چین رو شکست بده، که بتونه به اصطلاح یواش یواش پیشروی بکنه به سمت روسیه رو بگیره و یه جورایی دنیا مال خودش بشه، یک استکبار خیلی جهانی بزرگی رو شکل بده.
دیگه هیچکی نباشه جلوشو بگیره. و توی این سناریو وقتی که اتفاق بیفته اسرائیل بزرگی شکل میگیره، کشت و کشتارهایی خواهد بود، نسل کشی های زیادی خواهد بود و اشاره میشه به این که و تو ذهن من موند که اگر ایران شکست بخوره توی این مسیر، بقیهش دیگه دومینووار پیش میره، دیگه بقیهش دیگه چیزی نیست، دیگه پاکستان، ترکیه است، شاید باشه، دیگه چیزی نیست، جلودار آمریکا نیست. یعنی غول مرحله آخر برای کسی که نشسته داره آمریکا بازی میکنه ایرانه، سنگر آخره. مثلا اون سنگره که الان داره مقاومت میکنه ایران نیست، اندیشه جمهوری اسلامیه. اون اندیشه تو پاکستان هم قدرت داره، بین مردم پاکستان هم طرفدار داره. این اندیشه هست. یعنی ایران که یه کشوریه که انگلیس و شوروی در 3 روز اشغالش کردن یه زمانی. موضوع اینه. ایرانی که من دارم میگم منظور از لحاظ ژئوپلیتیک، یعنی جای ایران. حالا داخل این کاسه چیه الان؟ بله یک حکومت اسلامیه، این اندیشه اسلامی که این داره سنگر پر، یعنی سنگر خالی باشه که خب کاری نداره گرفتنش. ایران خالی مثلا همینه، جای ایران جای استراتژیکی هست، درسته، خب اما این که این لایک داد اما اگر که یعنی این که میومد ایران رو تصرف میکرد، اگر ایران یک کشور معمولی بود مثلا مثل آذربایجان، خب اول اگه مثل آذربایجان بود که اصلا کارش با آمریکا به اینجا نمی‌کشید، ولی اگر حالا راحت میومد و مثلا اینجا آمریکا هر کاری می‌خواست میکرد، بالاخره سخت بود یه خورده براش سخت میشد. اما بقیه کارها، این که بخواد با پاکستان در بیفته، با روسیه در بیفته، همونقدر سخت بود. یعنی سختی مسئله به خاطر این نیستش که ایران استراتژیکه، به خاطر اینکه ایران یکی نشسته بالا سرش میگه نمیذارم بیاد. آره دقیقاً. قصلا ترکیبی از این دوتاست. یه سنگر استراتژیکی هست، جایگاه خیلی خاصی داره، بله، ایران، محیط ایران، نمیدونم کوههای ایران، همه اینا، تنگه‌ای که داره و کسی که داخل این سنگر قرار گرفته، سپاه پاسدارانی با اون ایدئولوژیش این رو خیلی محکم کرده و میبینم اینو که اگر این سنگر از بین بره، دیگه کشورهای دیگه واقعا کاری نداره براشون، دیگه میره، دیگه تمومه. و تموم یعنی به معنی تموم برای چین هم هست، تموم برای شاید روسیه هم باشه. آره، حالا ببینیم چی میشه. ایشالا که این سنگر باقی بمونه و دمشون گرم همه نظامیون، چه سپاهیون چه ارتشیون. کلمه ارتشیون داریم؟ نداریم. نه، من خیلی خوشحال شدم که این صحبت کردیم. منم همینطور علی جان، مرسی، بازم مرسی که وقت گذاشتی. دم شما گرم، خیلی جالب شد. خیلی حال داد، خیلی لذت بردم. امیدوارم دیدن یا شنیدن این قسمت براتون جالب و مفید بوده باشه. برای خودم که خیلی جالب بود و کنجکاوم نظر شما رو هم بدونم. حتما کامنت بذارید. از پیشنهادات و انتقادات شما هم استقبال میکنم، چه برای مهمانهای سنگر، چه برای بهبود روند کلی این برنامه. این فعالیت کاملا مستقل هست. اگر دوست داشتید میتونید به طرق مختلفی اما حمایت مالی داشته باشید. هر رقمی، هر چند ناچیز، کمک بزرگی برای روشن نگه داشتن چراغ این کانال هست. پیشاپیش ممنونم. امیدوارم که تنتون سالم و دلهاتون شاد باشه. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.